سلام، من رضا هستم و اینجا نرم افزارهای شهرسازی و معماری رو بهتون آموزش میدم. توی چنل من میتونید آموزش‌های مختلف از نرم افزارهای مختلف مثل توین موشن، اسکچاپ، سیتی انجین، GIS، ایلاستریتر و بسیاری از نرم افزارهای کاربردی دیگر رو کاملا به صورت پروژه محور یاد بگیرید. به چنل من سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بیشتر رو از دست ندید. توی این آموزش میخوایم ببینیم که چطور میشه فقط با داشتن یک عکس از سایت پلانمون به عکس‌های سه‌بعدی و ویدیوهای جذابی برسیم. توی این آموزش من بدون استفاده از هوش مصنوعی و با استفاده از دو نرم افزار سیتی انجین و توین موشن این پروسه رو انجام میدم. در طول این آموزش میتونید با ابزارها و قابلیت‌های کاربردی مختلف این دو نرم افزار آشنا بشین و البته از اونها توی پروژه‌های مختلفتون هم استفاده کنید. این آموزش شامل دو پارت میشه. توی پارت اول پروسه انجام کار توی نرم افزار سیتی انجین هست و پارت دوم پروسه انجام کار توی نرم افزار توین موشن. با من همراه باشین. و اینجا در نرم افزار توین موشن از قسمت ایمپورت فایل خروجی گرفته شده از سیتی انجین رو وارد می‌کنیم. توی این قسمت برای مثال اگه بخوایم درخت‌ها رو جایگزین کنیم باید بذاریم روی گزینه کیپ هایرارکی. اگه بخوایم درخت‌ها رو کاپ کنیم و خودمون درخت گذاری رو انجام بدیم گزینه کلاپس بای متریال رو می‌زنیم. من چون می‌خوام دوباره درخت‌ها رو خودم بذارم کلاپس بای متریال رو می‌زنم و در نهایت گزینه اوکی و ایمپورت رو کلیک می‌کنم. خب من این استارتینگ گراوند و استارتینگ لندسکیپ رو لازم ندارم، خاموششون میکنم. میخوام از درخت‌های توین موشن استفاده کنم چون خیلی درخت‌های با کیفیت تری داره، بنابراین هر چی درخت هست رو پاک میکنم. از قسمت متریال یک متریال برای کف مسیرهای پیاده انتخاب میکنم و با درگ و دراپ کردن اون وارد تر میکنمشون. از قسمت پراپرتیز میتونم اسکیل و تراکم متریال رو هم تنظیم کنم. متریال آب رو به قسمت‌های آبی رنگ اختصاص میدیم. هر کدوم که فکر میکنین بهتر است رو انتخاب کنین. برای کف زمین میتونیم یک پلین رو زیر کل تر قرار بدیم. به این صورت و به این پلین متریال چمن میدیم چون دور تا دور این محدوده قرار درخت و فضای سبز باشه. اسکیل و تنظیمات لازم رو هم انجام میدیم. و یک کمی هم جابجا میکنیم تا دقیقاً هر چیزی سر جای درست خودش قرار بگیره. از قسمت پاپیولیت، فولیج و اسکتر تمام انواع درخت هایی که لازم داریم رو درگ و دراپ میکنیم داخل این پنجره. حالا همه درختایی که توی این قسمت قرار دادیم رو انتخاب میکنیم. روی اسکتر تول کلیک میکنیم و بعد روی این زمین کلیک میکنیم. میبینیم که کل محدوده پوشیده شد از درختایی که ما انتخاب کردیم. ولی این درختها داخل فضای آب و مسیرهای پیاده هم قرار گرفتن. واسه اینکه اینها رو از بین ببریم تا مسیر پیاده و فضاهای مربوط به دریاچه خالی بشن باید با استفاده از این ابزار پاک کن شروع کنیم به خالی کردن فضاها از درخت‌ها.
این ابزار چجوری کار میکنه؟ به این صورت که سایز لازم برای پاکن رو تنظیم میکنیم و با کلیک کردن توی مسیرهای مشخص میبینیم که درختها دارن پاک میشن. من این قسمت از ویدیو رو روی دور تون میذارم تا زمان ویدیو زیاد نشه. فقط کافیه که با استفاده از ابزار پاکن روی همه مسیرهایی که نمیخواین درختی توش باشه برید تا پروژه به بهترین شکل ممکن تمیز بشه. خب درخت‌ها از مسیرهای پیاده و دریاچه ها پاک شدن. کار دیگه ای که میشه کرد و میتونه طرح رو با کیفیت‌تر و زیباتر کنه اینه که بیایم این لبه مسیرهای پیاده و فضای سبز رو بپوشونیم. چجوری میشه این کارو کرد؟ به این شکل. به عنوان مثال از این بوته ها برای لبه مسیرها استفاده کنیم. ولی نکته مهم اینه که توی طرح‌هایی که مقیاس بزرگی دارن این پروسه خیلی زمان بر هست و پوشوندن این مسیر لبه ها میتونه چندین ساعت زمان ببره. پس راه حل بهتر چیه؟ از قسمت Populate, Foliage, Path هر نوع بوته‌ای که میخوایم رو درگ و دراپ میکنیم داخل این قسمت. همه بوته ها رو انتخاب میکنیم، دنسیتی رو میذاریم روی 100 و با ابزار براش شروع میکنیم روی لبه مسیرها کلیک کردن تا لبه ها با بوته هایی که انتخاب کردیم پوشیده بشن و این کار رو برای کل پروژه انجام میدیم. خب لبه ها هم پوشیده شدن. برای اینکه جزئیات بیشتری رو داشته باشیم میتونیم انواع و اقسام المان‌های شهری، فضای سبز، آدم‌ها و البته ماهی و پرنده‌ها رو هم وارد طرحمون کنیم. برای مثال میتونیم یک سری ماهی داخل آب بذاریم. همچنین میتونیم انواع و اقسام صندلی ها رو در داخل پارک قرار بدیم. بعد از گذاشتن صندلی‌ها میتونیم گروه‌های جمعیتی مختلفی رو قرار بدیم که به طرحمون واقعیت بیشتری رو میدن. برای مثال من از این قسمت گروه‌های افراد مختلف رو توی حالت‌های مختلف انتخاب میکنم و میذارم داخل طرح. این کار رو تا جایی که نیاز داریم ادامه میدیم. صندلی‌ها، چراغ‌های روشنایی
مسیر پیاده روی آدم‌ها، پرندگان و هر چیزی که پروژمون بهش نیاز داره رو اد می‌کنیم. من این قسمت از ویدیو رو روی دور تون میذارم تا بریم سراغ خروجی فیلم و عکس گرفتن. خب همه المان ها گذاشته شدن، بریم سراغ خروجی ویدیو. میریم به قسمت مدیا، روی گزینه ویدیو کلیک میکنیم، این علامت مثبت رو میزنیم و اینجا سکانس اول از ویدیوهای اول ما آماده است تا تنظیم بشه. فعلا برای اولین ویدیو سکانس اول رو روی این حالت میذاریم. این گزینه رو میزنم تا سکانس سیو بشه و با زدن این علامت مثبت سکانس دوم ایجاد میشه. میخوام سکانس دومم از حرکت دوربین به سمت راست باشه، این حرکت رو انجام میدم، سیو رو میزنم، علامت مثبت رو میزنم تا سکانس سوم ایجاد بشه، دوربین رو به سمت راست حرکت میدم، سیو رو میزنم. از این قسمت زمان ویدیو رو مشخص میکنم. برای مثال میخوام یک ویدیوی 15 ثانیه‌ای باشه. از قسمت اکسپورت ویدیو رو انتخاب میکنم و استارت اکسپورت رو میزنم تا فرایند اکسپورت انجام بشه. سلکت فولدر. خب ویدیوی اول گرفته شد. برای ویدیوی دوم دوباره از قسمت ویدیو علامت مثبت رو میزنم تا ویدیوی جدید ایجاد بشه. این دفعه میخوام توی 3 تا سکانس مختلف 3 فصل تابستون و پاییز و زمستون رو داشته باشیم. سکانس اول رو اینجا سیو میکنم، مثبت رو میزنم تا سکانس دوم ایجاد بشه و از قسمت پراپرتیز تنظیمات آب و هوا رو تغییر میدم و روی حالت پاییز میذارمش. میبینید که چقدر درخت‌ها حالت پاییزی و زیبایی رو با خودشون گرفتن و چقدر کار ما میتونه جذاب باشه. حالا دوربین رو به سمت راست تکون میدم تا سکانس دوم کاملا ایجاد بشه و سیو رو میزنم و دوباره علامت مثبت تا سکانس سوم ایجاد بشه. دوربین رو تکون میدم و تنظیمات آب و هوا رو میذارم روی فصل زمستون. و سیو رو میزنم. تایم ویدیو رو مشخص میکنم. از قسمت اکسپورت ویدیو رو انتخاب میکنم. حواستون باشه که ویدیوهای قبلی رو از حالت انتخاب بردارید و فقط ویدیوی جدید رو انتخاب کنید و استارت اکسپورت رو میزنم. ویدیوی بعدی رو میخوایم توی حالتی بگیریم که برای مثال سکانس ها از ساعت 10 صبح تا 10 شب تغییر میکنن، یه جورایی مثل تایم لپس. دوربین رو میاریم روی سکانس اول، توی سکانس دوم بعد از اینکه دوربین رو تکون دادیم و سر جای جدیدش قرار دادیم از قسمت تایم آف دی ساعت رو تغییر میدیم. میبینید چقدر زیبا سایه درخت‌ها دارن عوض میشن و همین کار رو برای سکانس سوم هم انجام میدیم.
میبینیم که توی شب دوباره همه چی تغییر کرد و دقیقاً مثل ویدیوهای قبل از این ویدیو هم اکسپورت میگیریم. ویدیوهای بعدی رو میخوایم از نمای نزدیکتر بگیریم. برای مثال میخوایم روی دریاچه دوربین حرکت کنه تا نمای بهتری از فضای پارک به ما بده. بنابراین دوربین رو سر جایی که میخوایم میذاریم و گزینه سیو رو میزنیم تا سکانس اول سیو بشه. برای سکانس دوم دوربین رو به سمت راست حرکت میدیم و سیو رو میزنیم و همینطور برای سکانس سوم. زمانش رو مشخص میکنیم. از قسمت environment میتونیم نمای آسمون و ابر رو وارد طرح کنیم. به این صورت با فعال کردن این گزینه و همچنین میتونیم روتیت کنیم تا اون قسمتی که بیشتر دوست داریم از آسمون توی تصویر باشه. تنظیمات دیگه هم اگه خواستیم میتونیم انجام بدیم. روی سکانس اول سیو میکنیم. توی سکانس دوم هم این گزینه رو فعال میکنیم و آسمون رو میچرخونیم و سیو رو میزنیم و دقیقاً همین تنظیمات رو برای سکانس سوم هم انجام میدیم. و از این ویدیو هم اکسپورت میگیریم. توی مرحله بعدی میخوایم با استفاده از آپشن Depth of Field ویدیو ایجاد کنیم. پس برای مثال میریم به یک زاویه‌ای که دوربین لابلای برگ درخت‌ها باشه. به این صورت. اوکی. این به نظر زاویه خوبی است. سکانس رو سیو میکنیم. از قسمت کامera گزینه Depth of Field رو فعال میکنیم. دیستنس رو میذاریم روی 0. ابزار پیک فوکس رو میزنیم و روی این برگ نزدیک دوربین کلیک میکنیم و سیو رو میزنیم. این تکنیک خیلی میتونه به خروجی کار کمک زیادی کنه و باعث میشه بتونید ویدیوهای خاصی رو از پروژهاتون بگیرین. و حالا این ویدیو رو هم اکسپورت میگیریم. توی ویدیوهای بعدی میخوایم بارون رو به نما اضافه کنیم. بنابراین دوربین رو توی یک زاویه جدیدی میذاریم. از قسمت environment آب و هوا رو توی سکانس های مختلف تغییر میدیم و دقیقاً مثل پروسه ویدیوهای قبلی مراحل سکانس بندی و اکسپورت رو انجام میدیم. حتی میتونین توی سکانس های مختلف از حالت های مختلف هوای آفتابی، هوای ابری، بارونی و برفی استفاده کنید که قطعاً جلوه بهتری به کار شما میده. خب سکانس بندی ها انجام میشه و میره توی پروسه اکسپورت. و توی ویدیوهای آخر میتونیم چند تا از قابلیت ها و آپشن های دیگه رو بررسی کنیم. من زاویه و سکانس جدیدی رو برای ویدیوی جدید ایجاد میکنم.
تنظیمات رو میاریم روی حالت اولیه. از قسمت هوریزون و فعال کردن این گزینه اینجا میتونیم بک‌گراندهای مختلف شهری و طبیعی رو به پروژه اضافه کنیم. این قابلیت خیلی میتونه به واقعی تر شدن عکس‌ها و ویدیوها از پروژه ما کمک کنه. من این بک‌گراند رو انتخاب میکنم. حتی میشه چرخوندش تا بهترین ویو ممکن رو داشته باشیم. سیو رو میزنم. ابزار دیگه ای که داریم ابزار پستریسر هستش. یکی از قدرتمندترین قابلیت‌های رندرینگه که برای تولید تصاویر و ویدیوهای واقع گرایانه با کیفیت بسیار بالا استفاده میشه. این ابزار نور، سایه و بازتاب نور رو به خوبی میتونه به ما ارائه بده. ولی بدونین که با فعال کردن این گزینه حجم ویدیوها و عکس بالاتر میره و زمان بیشتری هم برای رندر گرفتن صرف میشه. ما میخوایم این ویدیو رو با استفاده از این قابلیت ایجاد کنیم. بنابراین سکانس های مختلف رو ایجاد میکنیم، دوربین رو در سکانس های مختلف تغییر میدیم، با این تفاوت که توی همه سکانس ها گزینه پستریسر فعال هست. و در نهایت اکسپورت رو انجام میدیم. خب الان میخوایم چند تا خروجی عکس هم بگیریم. دوربین رو توی زاویه‌ای که دوست داریم میذاریم. گزینه پستریسر هم فعاله تا خروجی عکس با کیفیت بهتری باشه. این زاویه به نظر خوب میاد. وارد قسمت ایمیج میشیم و علامت مثبت رو میزنیم تا عکس جدید ایجاد بشه. سیو رو میزنیم تا نمای عکس سیو بمونه. کیفیت پستریسر رو روی بالاترین حالتش میذاریم. چون داریم خروجی عکس میگیریم احتمالاً زمان خروجی گرفتن اونقدر زیاد نمیشه، بنابراین روی بالاترین کیفیت عکس رو میگیریم. از این قسمت ها هم میتونیم تنظیمات مربوط به پستریسر و عکس رو تغییر بدیم. برای مثال کانترست تصویر رو تغییر میدیم و همینطور میزان ساتوریشن عکس. این بخش مربوط به کلی رندر هست که به ما این امکان رو میده تا خروجی های مختلف رو با اهداف طراحی مختلف ایجاد کنیم. فعلا اینجا با این قسمت کاری نداریم. همونطور که میبینین تنظیمات و بخش‌های مختلفی داره. میتونین انتخاب کنین که هدف طراحیتون چی هست، از چه رنگی استفاده بشه و خیلی از موارد دیگه. پس این گزینه رو اینجا غیر فعال میکنیم و از این قسمت هم میشه ابعاد عکس رو تغییر داد. بسته به نوع استفاده‌ای که از عکس داریم میتونیم ابعاد مختلفی رو ست کنیم. با بقیه گزینه‌ها کاری نداریم. یه مقدار زاویه دوربین رو میاریم پایین‌تر تا تصویر بهتری داشته باشیم. سیو رو میزنیم و از قسمت اکسپورت ویدیوها رو آن سلکت میکنیم و عکس رو انتخاب میکنیم برای اکسپورت. عکس بعدی رو میخوایم توی فصل پاییز بگیریم. از قسمت environment آب و هوای پاییزی رو انتخاب میکنیم. میبینید چقدر زیبا هستن. هرچی بیشتر از درختایی استفاده کنیم که توی پاییز تغییر رنگ میدن، خروجی زیباتر هم میشه. سیو رو میزنیم و دقیقاً مثل عکس قبلی اکسپورت میگیریم.
و برای آخرین عکس فصل زمستون رو میخوایم انتخاب کنیم. دقیقاً مثل قبل آب و هوای زمستون رو انتخاب میکنیم، سیو رو میزنیم و اکسپورت میگیریم. یه سری تنظیمات دیگه‌ای هم وجود دارن توی این نرم افزار توی این مرحله اکسپورت گرفتن، مثل اکسپوژر یا حتی میزان مه، سرعت باد، جهت باد که ما امکان اینو میدن که ویدیوهای بسیار واقعی تری بسازیم. حالا میتونیم خروجی های کار رو ببینیم که فقط با داشتن یک دونه عکس بهشون رسیدیم. میبینید این سه تا عکسی که از فصل های مختلف گرفتیم چقدر خوب شدن، چقدر زیبا و واقعی شدن. و همچنین ویدیوهایی که از زوایای مختلف گرفتیم. میبینین این ویدئویی هست که تغییر فصول رو توی درخت‌ها داره به خوبی و به زیبایی نشون میده. در کمترین زمان ممکن با داشتن فقط یک دونه عکس ما به این خروجی ها میتونیم برسیم با استفاده از نرم افزار سیتی انجین و توین موشن. این چراغ هایی که توی شب بودن رو هم دیدیم. ببینین چرخش آسمون چه نمای زیبایی به کار میده و چقدر تلفیق این دو نرم افزار توی کمترین زمان و بالاترین کیفیت میتونه به پروژه های ما کمک کنه. ویدئویی که با استفاده از ابزار پیک فوکس گرفتیم. و همچنین ویدئویی که خواستیم تأثیر بارون رو توی طراحیمون نشون بدیم روی کف زمین. میبینید چقدر واقعی این آب هست، سایه اون آدم ها توی آب دیده میشه. و همچنین ویدئویی که با استفاده از ابزار پستریسر ایجاد کردیم که چقدر رنگ و فضای درخت ها و فضای پارک به واقعیت نزدیکتر شد. خیلی ممنون که با من همراه بودید. من رضا هستم و اینجا نرم افزارهای معماری و شهرسازی رو بهتون آموزش میدم. خیلی ممنون میشم اگر از کانال من حمایت کنید. اینجا به صورت هفتگی ویدیوهای آموزشی از کار با نرم افزارهای مختلف رو آپلود میکنم.